با سلام خدمت بینندگان عزیز و علاقمندان به ناگفته‌های تاریخ. با قسمت 23 از این مجموعه برنامه‌ها در خدمت شما هستیم. این قسمت به تورنگ تپه اختصاص داره و در روز جمعه 1 اسفند 1404 معادل 20 فوریه 2026 خدمت شما ارائه خواهد شد. طبق روال برنامه‌های قبلی برای معرفی محققین و باستانشناسانی که در تورنگ تپه اکتشاف انجام دادن، در ابتدا به معرفی آقای ویلسون و ژان دشه خواهیم پرداخت. من ابتدا با معرفی فردریک آر ویلسون شروع میکنم. ایشون متولد 1891 هستند و در سال 1961 از دنیا چشم فرو بستند. در دانشگاه هاروارد دکترای انسانشناسی گرفتن در سال 1929 و معاون انسانشناسی موزه دانشگاه پنسیلوانیا بودند در یه دوره‌های بین 1930 تا 1932 و استاد دانشگاه تافتس و عضو آکادمی آمریکایی هنرها و علوم. از مهمترین سوابق کاوش و اکتشافات آقای ویلسون اگه بخوام بگیم، کاوش‌های که در چین انجام دادن بین 1922 تا 1924 که در اینها با همسرشون جنت ویلسون هم همراه بودن. در تبت، گانسو و چینگهای نمونه‌های بسیار زیادی از نمونه‌های زیستی جمع آوری کردن و عکس‌های نابی از صومعه‌های بودایی دورافتاده در تبت گرفتن. همچنین بین سالهای 27 و 28 در آفریقا، در کنگوی بلژیکی و قسمت فرانسوی آفریقا کاوش‌های انجام دادن. اما در مورد ایران اگر فعالیت‌های ایشون رو بخوایم به صورت خلاصه بگیم، ایشون اولین آمریکایی بودن که با مجوز دریافت کردن تا در ایران حفاری کنن و این در سال 1931 بود و در ادامه اون تلاش‌هایی برای تأسیس و به اصطلاح راه انداختن حضور مؤثر باستانشناسان آمریکایی در تهران انجام دادن. در سال 1931 دکتر ویلسون تپه باستانی تورنگ تپه رو کاوش کردن که قدمتی حدود بین 1900 تا 3400 پیش از میلاد داره. در اینجا 75 قبر، سفالهای خاکستری براق، مجسمه‌های انسان نما و یک سکوی پلتفرم آجوری بزرگ پیدا کردن. در مورد ایران آثار مهمی رو انتشار دادن. در نشریه مؤسسه آمریکایی هنر و باستانشناسی فارسی مجموعه اسناد و آثاری رو در موزه دانشگاه پنسیلوانیا دارن و میشه گفت دکتر ویلسون راه رو برای پژوهش‌های باستانشناسی آمریکایی در ایران باز کرد که هممون میدونیم چقدر تاثیرگذار بوده به خاطر گستردگی و دقتی که در کار باستانشناسی در ایران داشتن. عکس‌ها و اسناد حفاری ایشون هم بسیار ارزشمند هست و افراد زیادی همچنان به اینهاش ارجاع میکنن. با درود خدمت همه مخاطبین گرامی، تو این برنامه میخوام در واقع ژان فرناند دشه رو بهتون معرفی کنم. ایشون زاده 11 فوریه 1924 در پاریس هستند. یکی از مهمترین باستانشناسان و شرقگرایان فرانسوی قرن 20 بود. دشه پس از تحصیل در لیسه هنری 4 در پاریس عضو مدرسه فرانسه آتن گردید. در این دوره با همکاری پل گوربن در حفاری‌های نکروپول میسنی مشارکت کرد. وی در حفاری‌های متعدد باستانشناسی در آرگوس یونان و قبرس شرکت داشت و بعدها پژوهش‌های خود را در شرق نزدیک و مدیترانه شرقی متمرکز کرد. از سال 1952 تا 1958 به عنوان پژوهشگر در مرکز ملی تحقیقات علمی فرانسه فعالیت کرد و سپس در انستیتو فرانسه باستانشناسی بیروت مشغول بود. وی در مکدونیای شرقی و تورنگ تپه ایران نیز فعالیت‌های میدانی داشته است که نتایج آن بعدها منتشر شد. دشه استاد دانشگاه در لیون بود و سپس به سوربن دعوت شد.
در سال 1968 کرسی باستانشناسی شرقی را در دانشگاه پاریس بنیان گذاشت. او معاون رئیس و مدیر بخش هنر و باستانشناسی در این دانشگاه بود و در کمیسیون حفاری‌های وزارت امور خارجه فرانسه نیز مشارکت داشت. نقش کلیدی در توسعه رشته باستانشناسی شرق نزدیک در دانشگاه‌های فرانسه و روش‌های چند رشته‌ای در آموزش و تحقیق را ترویج داد. از آثار و مشارکت‌های مهم او می‌توان به موارد زیر اشاره کرد: تمدن‌های شرق باستان که کتابی جامع درباره تاریخ و فرهنگ باستانشناسی آسیا است. انتشار گزارش‌های علمی درباره حفاری‌ها در قبرس و دیگر مناطق. مشارکت در پروژه‌هایی مانند اورینتال سیلندر سیل پروژکت که از نخستین تلاش‌ها برای استفاده روش‌های تحلیلی جدید در باستانشناسی بود. ژان دشه در اوایل 15 آوریل 1979 در تونس درگذشت، در حالی که همچنان فعال در عرصه باستانشناسی بود و مرگش ضربه بزرگی برای جامعه علمی آن زمان محسوب شد. این خلاصه‌ای بود از زندگی این بزرگ باستانشناس. میشل فوکو در کتاب The Archaeology of Knowledge رویکرد خود به تاریخ نگاری را توضیح می‌دهد. او به تحلیل چگونگی تولید و ساختار روایت‌های تاریخی می‌پردازد و بررسی می‌کند که چگونه تاریخ نه به عنوان یک روایت بی‌طرف بلکه به عنوان ابزاری برای تجزیه و تحلیل قدرت در ساختارهای اجتماعی به کار می‌رود. در این کتاب فوکو مفهوم پژوهشگران تاریخ و تاریخ نگاری را به عنوان مجموعه‌ای از روایت‌ها و ساختارهای فکری معرفی می‌کند که همزمان تحت تاثیر نیروهای اجتماعی و قدرت قرار دارند. او معتقد است که تاریخ نگاری باید تنها به بیان وقایع نپردازد، بلکه باید سازوکارهای قدرت که به طور پنهان در پس این روایت‌ها قرار دارند تحلیل کند. با درود بر علاقمندان به تاریخ و فرهنگ کهن سرزمین ایران، امروز جمعه اول اسفند ماه سال 1404 خورشیدی مطابق با 20 فوریه 2026 است. موضوع بحث امروز ما 23مین جلسه از سلسله سخنرانی‌های ناگفته‌های تاریخی ایران است که به تورنگ تپه در استان گلستان اختصاص دارد. در جلسه آتی ما به محوطه تاریخی تپه سنگ چخماق با 9000 سال قدمت در شمال شرق فلات ایران خواهیم پرداخت. اما در مورد تورنگ تپه، در حاشیه دشت‌های سرسبز گرگان، جایی که زمین آرام آرام از جلگه‌های خزری به سوی فلات ایران اوج می‌گیرد، تپه خاموش اما سرشار از خاطره قد برافراشته است. تورنگ تپه، این محوطه باستانی، نه صرفاً انباشتی از خاک و لایه‌های فراموش شده، بلکه سندی زنده از پیوستگی زندگی انسانی در شمال ایران است، جایی که انسان هزاران سال پیش نخستین گام‌های خود را در مسیر یک جانشینی، تولید و شکلگیری جامعه برداشت. تورنگ تپه از کهن‌ترین و مهمترین محوطه‌های باستانی شمال فلات ایران به شمار می‌رود. محوطه‌ای که با توالی فرهنگی کم نظیر خود پلی است میان فرهنگ‌های آسیای مرکزی
فلات ایران و جهان بین النهرین. این تپه همانند کتابی قطور هر لایه‌اش روایتی مستقل از دوره از زندگی بشر را در خود جای داده است، از نخستین جوامع کشاورز گرفته تا آستانه شکل‌گیری تمدن‌های تاریخی. کاوش‌های باستانشناسی نشان می‌دهد که قدمت تورنگ تپه دست کم به 1050 پیش از میلاد باز می‌گردد و سکونت در آن با وقفه‌ها و دگرگونی‌هایی تا هزارهای بعدی ادامه یافته است. لایه‌های این تپه به ویژه در دوران مصرسنگی و آغاز عصر مفرق اهمیت ویژه‌ای دارند که چرا که بازتاب دهنده تحولات بنیادین در شیوه زیست انسانند. گذر از روستاهای ساده به اجتماعات پیچیده‌تر، تخصصی شدن تولید و شکل‌گیری روابط اجتماعی پایدار. سفالهای تورنگ تپه با نقش‌ها و فرم‌های خاص خود نه تنها نشان دهنده ذوق هنری ساکنان آن هستند، بلکه همچون امضای فرهنگی ارتباط این محوطه را با محوطه‌های چون تپه حصار دامغان، تپه یحیی، شهداد و حتی محوطه‌های ترکمنستان جنوبی آشکار می‌کنند. این پیوستگی فرهنگی نشان می‌دهد که شمال ایران برخلاف تصور رایج حاشیه منزوی نبوده، بلکه در متن شبکه‌های گسترده تبادل فرهنگی و اقتصادی قرار داشته است. اهمیت تورنگ تپه تنها در قدمت آن خلاصه نمی‌شود، بلکه در جایگاه راهبردی‌اش نهفته است. این محوطه در گذرگاهی طبیعی میان آسیای مرکزی و فلات ایران واقع شده، مسیری که دیرباز محل رفت آمد انسان‌ها، اندیشه‌ها و کالاها بوده است. تورنگ تپه را می‌توان که نخستین حلقه‌های زنجیری ارتباطی دانست که بعدها در قالب راه‌های تجاری و فرهنگی بزرگتر تداوم یافت. از منظر باستانشناسی تورنگ تپه شاهد کلیدی برای درک این پرسش اساسی است که چگونه جوامع پیشاتاریخی ایران پیش از ظهور ماد و هخامنشی به سطحی از سازمان یافتگی اجتماعی و اقتصادی دست یافتند که زمینه ساز تمدن‌های بزرگ بعدی شد. این محوطه نشان می‌دهد که تاریخ ایران نه از دل دولت‌ها بلکه از دل روستاها آغاز می‌شود. از سکونتگاه‌های چون تورنگ تپه که در سکوت بنیاد تمدن را پی ریختند. در مقایسه با محوطه‌های شاخصی چون چوغامیش در خوزستان، سیلک کاشان، تپه حصار دامغان، شهداد کرمان، تورنگ تپه نماینده چهره شمالی تمدن پیشاتاریخی ایران است. اگر چوغامیش زبان جلگه بین النهرین را سخن میگوید و سیلک روانگر فلات مرکزی ایران است، تورنگ تپه صدای دشت‌های خزری و مرزهای فرهنگی ایران و آسیای مرکزی است. تورنگ تپه به ما یادآوری می‌کند که تمدن ایرانی تک مرکز و تک ریشه‌ای نبوده، بلکه حاصل همنشینی چندین حوزه فرهنگی است. این محوطه به ویژه در مطالعات مربوط به منشأ و گسترش فرهنگ‌های مفرقی شمال ایران نقشی تعیین کننده دارد و بدون آن تصویر ما از پیشاتاریخ ایران ناقص خواهد بود. تورنگ تپه گرچه امروز خاموش و فروتن در دل دشت گرگان آرامیده، اما در درج‌های خود داستان انسان را روایت می‌کند. داستانی از تلاش، سازگاری و آفرینش. هر خشت فرسوده و هر سفال شکسته آن یادگاری است از نسلی که بی آنکه نامش در تاریخ ثبت شود مسیر تاریخ را هموار کرد. در روزگاری که تاریخ ایران اغلب از نقطه پیدایش دولت‌ها روایت می‌شود، تورنگ تپه یادآور این حقیقت بنیادی است که تمدن پیش از شاهان با کشاورزان آغاز شد، با مردمانی که در این تپه زیستند، کاشتند، ساختند و آینده‌ای را شکل دادند که ما وارث آن هستیم. اما در رابطه با موقعیت جغرافیایی تورنگ تپه باید خدمتتون عرض کنم که تورنگ تپه در استان گلستان، همونطوری که در تصویر قسمت راست با فلش مشخص شده، بخش بهاران دهستان استراباد شمالی واقع است و محوطه باستانیان در کنار روستای تورنگ تپه قرار دارد. فاصله تورنگ تپه از مرکز استان که گرگان باشد حدود 20 تا 17 کیلومتر هست. نزدیکترین روستای تورنگ تپه که محوطه تاریخی
در حاشیه آن قرار دارد. این محل به مسیر جاده گرگان مشهد دسترسی دارد و از روستاهای اطراف چون سرخن کلاته و شمس‌آباد نیز چند کیلومتر فاصله دارد. دیگر شهرهای مهم منطقه گرگان که مرکز استان آق‌قلا و بندر ترکمن در غرب و شمال غربی گرگان قرار دارند که فاصله شون حدود 30 تا 50 کیلومتر تا این محوطه است. ارتفاع تپه و دشت اطرافش تقریبا در حدود 150 تا 180 متر بالاتر از سطح دریاست. این عدد نزدیک به ارتفاع شهر گرگان است که حوالی حدود 155 کیلومتر 155 متر از سطح دریا گزارش شده. تورنگ تپه تحت تاثیر اقلیم نیمه خشک و مدیترانه‌ای با تاثیر دریای خزر است. اقلیم کلی منطقه نیمه خشک مدیترانه‌ای تابستان‌های گرم و خشک نسبی و زمستان‌های ملایم‌تر دارد. بارندگی سالانه حدودی برای دشت گرگان و اطرافش بین 600 تا 580 میلیمتر در سال گزارش شده که بیشتر در فصول سرد انجام میشه. این میزان بارش بیشتر از مناطق خشک فلات مرکزی ایران است و نشان دهنده تاثیر رطوبت خضری در جنوب دریای خزر است. لازم ذکر که متوسط بارش سالانه ایران در سالهای خوب 300 میلیمتر بارون در سال هستش. نزدیکی به دامنه‌های البرز و دریای خزر باعث ایجاد تغییر موضعی در دما و رطوبت محوطه شده است. اما ببینیم که این تورنگ تپه نامش از کجا آمده. نام‌های جغرافیایی کهن اساساً به ویژه در سرزمین‌هایی به پیشینه سکونت چند هزار ساله مانند ایران صرفاً برچسب‌های مکانی نیست، بلکه بازتابی از طبیعت، زبان و حافظه تاریخی مردمانی که در آن زیستند. تورنگ تپه نیز از این قاعده مستثنا نیست و بررسی ریشه نام آن لایه‌ای زبانی از تاریخ کهن دشت گرگان را آشکار می‌کند. واژه تورنگ یا تورانگ در فرهنگ‌های معتبر زبان فارسی به نام به عنوان نوعی درخت صنوبر یا تبریزی ثبت شده. در لغتنامه دهخدا تورنگ درختی بلند و راست بالا معرفی می شود که معمولا در نواحی مرطوب و در کنار رودها و زمینهای حاصلخیز می روید. ویژگی که با شرایط طبیعی دشت گرگان و پیرامون تورنگ تپه کاملا سازگار است. دهخدا همچنین کاربرد این واژه را در گویش‌های شمال ایران یادآور می شود، نکته‌ای که نشان دهنده بومی و کهن بودن این نام تورنگ است. در برهان قاطع نیز تورنگ به عنوان درختی از جنس صنوبر و نرم چوب معرفی شده، تعریفی که نشان می‌دهد این واژه در دوره‌های متأخرتر زبان فارسی نیز همچنان شناخته شده و رایج بوده. فرهنگ فارسی معین نیز همین معنا را تایید کرده و تورنگ را در شمار درختان تیره بیدیان قرار می‌دهد. همخوانی این فرهنگ‌ها نشان دهنده ثبات معنایی واژه در طول زمان است. در متون ادبی کلاسیک فارسی واژه تورنگ به ندرت به صورت مستقل ظاهر می شود، اما در متون نثر جغرافیایی و توصیفی به ویژه در اشاره به نواحی شمال ایران مانند گرگان، طبرستان از پوشش گیاهی این مناطق یاد شده است. در این متون گرچه غالبا از واژه صنوبر استفاده می شود، اما وجود نام‌های مکانی متعددی با ریشه تورنگ نشان می‌دهد که این واژه در سطح محلی و گفتاری رواج داشته و سپس در نامگذاری مکان‌ها تثبیت شده است. در گویش‌های محلی گرگان، مازندران و استرآباد قدیم صورت‌های گوناگونی از این واژه مانند تورنگ، تورن یا تورنگ برای اشاره به درختان بلند کنار آب به کار می‌رفته است. چنین کاربردی الگوی رایجی در نامگذاری سکونتگاه‌ها و عوارض طبیعی ایران را بازتاب می‌دهد. الگویی که در آن نام مکان از برجسته‌ترین ویژگی‌های طبیعی آن برگرفته شده است. گاه در نوشته‌های غیر علمی کوشیده شده است که میان تورنگ و توران اسطوره‌ای پیوندی برقرار شود. با این حال از منظر زبانشناسی تاریخی چنین پیوندی فاقد پشتوانه علمی است.
توران واژه‌ای با خاستگاه اوستایی و بار اسطوره‌ای قومی است، در حالی که تورنگ در زبان فارسی واژه گیاهی و بومی است و در فارسی میانه نو استفاده می شده. بنابراین تفسیر اسطوره‌ای این نام را باید بیشتر ادبی و تخیلی دانست. بر این اساس تورنگ تپه به معنای تپه باستانی است که در ناحیه شناخته شده به نام تورنگ یا در منطقه پوشیده از درختان تورنگ یا صنوبر قرار داشته. این نامگذاری پیوندی روشن میان طبیعت و سکونت انسانی برقرار می‌کند و نشان می‌دهد که بیش از آن که این مکان در نگاه باستانشناسان اهمیت یابد، در ذهن و زبان مردمان بومی با چشم‌انداز طبیعیش تعریف می‌شده است. تورنگ تپه از این منظر نه تنها یادگاری از لایه‌های تمدنی کهن، بلکه نشانه از استمرار زبان و حافظه بومی در تاریخ بلند شمال ایران هستش. اما در مورد ثبت این اثر در فهرست آثار ملی ایران، محوطه تورنگ تپه با شماره 66 در فهرست آثار ملی ایران ثبت شده است که به معنای ثبت نسبتاً زود هنگام در تاریخ حفاظت از میراث فرهنگی کشور است. توجه داشته باشید که شماره 66 نشان دهنده این است که این محوطه از آثار بسیار نخستین ثبت شده ملی کشور بوده است، زیرا ثبت آثار ملی ایران در دهه 1310 خورشیدی پی گرفته شده و شماره‌های پایین نشان دهنده تاریخ زودتر ثبت است. ثبت تورنگ تپه در فهرست آثار ملی ایران همانند دیگر محوطه‌های باستانشناسی بر پایه چند دلیل بنیادی بوده است. یکی قدمت استثنائیش، دوم اهمیت علمی و باستانشناسیش و سوم نباد فرهنگ ملی ماست. به زبان ساده‌تر، تورنگ تپه به دلیل قدمت چندین هزار ساله، ارزش فرهنگی علمی برجسته و اهمیتش در روشن کردن یکی از فصل‌های اصلی پیشا تاریخ ایران در شمار نخستین آثار ثبت شده قرار گرفته است، اقدامی که حفاظت قانونی و اعتبار علمی محوطه را تضمین می‌کند. اما در مورد سابقه کاوش‌ها در تورنگ تپه باید اشاره کنیم بررسی متون تاریخی کلاسیک، آثار جغرافیایی تاریخی، سفرنامه‌های ایرانی و خارجی نشان می‌دهد که نام تورنگ تپه به عنوان یک محوطه باستانی به صورت مستقیم در این منابع ذکر نشده است. این غیبت نه به دلیل کم اهمیت بودن محوطه، بلکه ناشی از ماهیت پیشا تاریخی آن و رویکرد خاص منابع کهن است. نخستین بار نام تورنگ تپه در گزارش‌های باستانشناسی قرن 20 میلادی و سپس در جریان ثبت آن در فهرست آثار ملی ایران در سال 1310 خورشیدی وارد متون شد. بدین ترتیب تورنگ تپه نمونه روشن از محوطه‌هایی است که نه از مسیر تاریخ نگاری سنتی، بلکه رهگذر باستانشناسی علمی به تاریخ مکتوب ایران واقع شده. در دوره قاجار کاوش‌های باستانشناسی در تورنگ تپه بیشتر جنبه اکتشافی و غیر سیستماتیک داشت و اغلب به دلیل کشف اتفاقی گنجینه‌ها آغاز شد. هیچ کاوش گسترده‌ای در این دوره ثبت نشده، اما اولین فعالیت‌های ثبت شده به شرح زیر است. در سال 1841 میلادی معادل 1220 شمسی اولین کاوش شناخته شده توسط کلمن آگوستوس دوبود، دیپلمات و باستانشناس روسی بریتانیایی انجام شد. او یک تپه را در نزدیکی استراباد باز کرد و گنجینه شامل ظروف طلایی معروف به گنجینه استراباد یا استراباد ترژه را کشف کرد. این مواد به شاه محمدشاه قاجار ارسال شد و دوبود آنها را بررسی کرد. این کشف علاقه اولیه مدرن به سایت را برانگیخت، اما کاوش سیستماتیک نبود و بیشتر به صورت کاوش یک تپه انجام شد. گزارش دوبود در سال 1844 در مجله آرکولوژیا منتشر شد و شامل توصیفاتی از گنجینه سومری مانند بود و مقایسه کرده بود با گنجینه سومر. همچنین مایکل روستوزوف در سال 1920 مقاله در مورد این گنجینه نوشت و آن را با تمدن سومری مقایسه کرد که در اینجا تصویر این مقاله و تصویر بعضی از اشیاء رو می‌بینید. بر اساس گزارش‌های منتشر شده این اشیاء در مجله باستانشناسی The Journal of Egyptian Archaeology لندن در سال 1844 میلادی توصیف شدند و نشان دادند که ساکنان تورنگ تپه دارای سیستم آبیاری، کشاورزی، صنعت سفال‌سازی و فلزکاری بودند. همچنین شباهت‌های
میان اشیاء یافت شده در تورنگ تپه و آثار مناطق دیگر از جمله تپه حصار دامغان جزیره کرت یونان دیده شد که بیانگر تبادل یا تاثیرات فرهنگی گسترده در عصر برنز است. در سال 1890 میلادی معادل 1268 خورشیدی ژاک دو مورگان باستانشناس فرانسوی مشهور که در شهر شوش هم می‌فرستد کار کرد بار دیگر تورنگ تپه را مورد بررسی قرار داد. او با تیم خود حفاری‌های انجام داد که به کشف انواع آبخوری‌های نقشدار، مجسمه‌های کوچک، سلاح‌های جنگی و اشیاء مفرقی و مسی شد. نتایج این کاوش‌ها بعداً در مجموعه 5 جلدی گزارش باستانشناسی عنوان میسیون ساینتیفیک آن پرسه منتشر شد که منابع مهم نخستین مطالعات علمی در مورد محبت‌های باستانی ایران به شمار می‌رود. تصویر کتاب در سمت چپ مشاهده می‌کنید. در این مرحله کاوش‌ها بیشتر به کشف اشیاء فرهنگی و شواهد سکونتی متمرکز شد و دید کلی نسبت به غنای فرهنگی تورنگ تپه را تقویت کرد. اولین کاوش‌های علمی منظم و سیستماتیک در تورنگ تپه در بهار 1931 میلادی معادل 1310 خورشیدی انجام شد. این برنامه توسط هیئتی از باستانشناسان دانشگاه پنسیلوانیا با سرپرستی فردریک ویلسون اجرا شد. در این فصل کاوش‌ها به صورت لایه‌برداری علمی انجام شد و سطح خاک برگ تا عمق چند متری زیر دشت در واقع بررسی گردید. در نتیجه لایه‌های فرهنگی جداگانه شناسایی شدند که توالی تاریخی سکونت در سایت را روشن کردند. تصویر آقای ویلسون رو سمت چپ می‌بینید و کتابی که در مورد تورنگ تپه نوشت در مورد حفاری‌های تورنگ تپه نزدیک استراباد رو هم سمت چپ مشاهده می‌فرمایید. فردریک ویلسون باستانشناس آمریکایی به نمایندگی از موزه هنرهای زیبای آتکینز میوزیم آف فاین آرتس و موزه دانشگاه پنسیلوانیا کاوش‌ها را به انجام رساند. این کاوش‌ها در ماه‌های ژوئن و اکتبر 1931 میلادی مطابق 1120 شمسی صورت گرفت و بر روی تپه مرکزی تپه آ تمرکز داشت و یک گودال 17 متری حفر کرد تا یک سازه آجری بزرگ را بررسی کند که شامل 2 لایه سکونت بر روی یک سکوی بزرگ قشتی بود. بین سالهای 1931 تا 1960 هیچ کاوشی انجام نشد. سالهای 1960 تا 1979 میلادی معادل 1339 تا 1358 شمسی کاوش‌های گسترده توسط تیم فرانسوی به رهبری ژان دشه از دانشگاه پاریس انجام شد. این دوره طولانی ترین و مهمترین کاوش‌ها است. در سال 1960 2 ماه کاوش با 2 گودال آزمایشی در بخش شمالی تپه سی برای تعیین لایه‌نگاری صورت گرفت. در سال 1962 3 گودال در تپه جنوبی حفر شد. در سال 1963 تا 1979 تمرکز بر تپه اصلی آ با کاوش‌های 3150 متر مربع تا سال 1979 ادامه یافت. یافته‌ها شامل بقایای نوسنگی و مسنگی و سفال‌های شبیه منطقه جیتون، لایه‌های عصر برنز و سکوهای خشتی بودند. پس از 1979 هیچ کاوش میدانی جدیدی در تورنگ تپه ثبت نشده. فعالیت‌ها بیشتر به تحلیل مجدد داده‌های قدیمی، انتشار گزارش‌ها و مطالعات دانشگاهی محدود شده است. دهه 1980 تا 2000 انتشار گزارش‌های باقی مانده مانند کارهای بوشارلام در مورد قلعه سازانی و کلوزیو در مورد سفال‌های خاکستری و اسرارهم بود و در سال 2012 پایان‌نامه دکترای کایل اولسون از دانشگاه ایالتی اوهایو با عنوان مجسمه‌های تورنگ تپه، بدنهای سفالی و زندگی اجتماعی در یک سایت عصر برنز در شمال شرقی ایران انجام شد. اما در مورد گاهنگاری تاریخی در اینجا، این حفاری‌هایی هستش که توسط فرانسوی انجام شد. در مورد دوره‌های یا گاهنگاری تاریخی در مورد تورنگ تپه باید اشاره بکنیم که یک دوره اولیه دوره‌های پیش تاریخ و آغاز استقرار در دوره نوسنگی و مفرقه
که قدیمی‌ترین لایه‌های سایت به این دوره برمیگرده که شواهد سفالی با ویژگی‌های نوسنگی را نشان میدن. این سطوح در بخش‌های از محوطه دیده شد و گمان می‌رود خدمت آنها به هزاره ششم قبل از میلاد باز کردند. این دوره نشان می‌دهد که سکونت در این منطقه بسیار کهن آغاز شد. دوره بعدی عصر برنز، شکلی سکونتگاه‌های بزرگتر این لایه برمیگرده به 3100 تا 2600 پیش از میلاد که متعلق به اوایل عصر برنز و نشان دهنده سکونت‌های نسبتاً پیچیده در منطقه و دشت گرگانه. دوره در واقع بعدی دوره آهن که دوره سومه که پس از پایان عصر برنز محوطه همچنان مورد استفاده بوده. لایه‌های استقراری به دوره عصر آهن اختصاص داره. این دوره در توالی ساحل‌ها به صورت سلسله لایه‌های در واقع 4 تورنگ و 5 تورنگ شناخته میشه که نشان دهنده استمرار سکونت در آن است. دوره چهارم دوره تاریخی بعد از عصر آهنه که در تورنگ تپه لایه‌های مرتبط با دوران تاریخی از جمله دوره هخامنشی، اشکانی، ساسانی و حتی دوران اسلامی اولیه تا قرون وسطی دیده میشه. در این سطح آثار معماری، سفالین‌ها، مورها، شیشه‌ها و اشیاء فلزی مرتبط با دوره‌های تاریخی یافت شده که استمرار اشغال، تغییر فرهنگ‌ها رو نشون میده. خلاصان که گاونگاری تاریخی تورنگ تپه نوسنگی عصر مفرق هزاره ششم قبل از میلاد آغاز شده، سپس و عصر برنز یعنی 3100 تا 2000 قبل از میلاد گسترش پیدا میکنه. پس از آن به عصر آهن و نهایتاً به دوره‌های تاریخی ایران باستان، هخامنشی تا اسلامی میرسد و این توالی نشان دهنده سکونت مستمر یا مکرر در این مکان طی بیش از 5000 سال است که اون را به یکی از مهمترین سایت‌های چند دوره ایران تبدیل میکنه. اما در مورد یافته‌هایی که در این محوطه به دست اومده، فراوان‌ترین یافته‌های مادی تورنگ تپه را سفال‌ها تشکیل می‌دهند. در لایه‌های کهن‌تر سفال‌های دستساز با خمیره گیاهی و پخت ناقص مشاهده می‌شود. این نوع سفال‌ها معمولاً با جوامع کشاورز اولیه مرتبط هستند و نشان دهنده تولید در مقیاس خانوادگی و اقتصاد معیشتی هستند. از نظر فرهنگی چنین سفال‌های بیانگر جوامعی با ساختار اجتماعی ساده‌تر و وابستگی شدید به محیط پیرامونی اطراف هستند. در لایه‌های بعدی سفال‌های چرخساز با پخت یک نواختر و نقوش هندسی منظم، خطوط شکسته، نوارهای افقی و اشکال تکرار شونده ظاهر می‌شوند. این تحول مادی نشان دهنده تخصصی شدن تولید و احتمالاً شکل‌گیری کارگاه‌های سفالگری است. از دیدگاه فرهنگی نه حاکی از پیچیده‌تر شدن روابط اجتماعی، تقسیم کار و انتقال دانش فنی در جامعه تورنگ تپه است. نقوش سفال‌ها را می‌توان به عنوان نمادهای فرهنگی تفسیر کرد که حامل معنای هویتی یا آیینی بودند و میان اعضای جامعه نوعی زبان بصری مشترک ایجاد می‌کرد که این یکی از نمونه‌های اون تصاویر است. یکی از دیگر از شاخص‌ترین یافته‌های مادی تورنگ تپه پیکره‌های کوچک گلی انسان نماها هستند. این پیکره‌ها اغلب ساده، انتزاعی و فاقد جزئیات طبیعی هستند، اما در برخی نمونه‌ها تاکید بر بخش‌هایی از بدن دیده می‌شود. چنین ویژگی‌هایی در باستانشناسی پیش از تاریخ معمولاً با باورهای آیینی، مفاهیم باروری، تداوم نسل و نقش نیروهای فراتبیعی در زندگی انسانی مرتبط دانسته می‌شد. از نظر فرهنگی وجود این پیکره‌ها نشان می‌دهد که ساکنان تورنگ تپه نه تنها به رفع نیازهای مادی بسنده نمی‌کردند، بلکه دارای نظامی از باورهای نمادین و آیین‌های جمعی بودند. خود انتخاب گل به عنوان ماده سازنده نیز معنادار است. گل که از زمین گرفته می‌شد می‌تواند نمادی از پیوند انسان با طبیعت و با چرخه زندگی تلقی شود. این تصویر پیکره سفالی الهه باروری و حاصل خیزی است که از منطقه تورنگ تپه به دست آمد. در میان یافته‌های مادی تورنگ تپه اشیاء فلزی شامل ابزارهای تزئینی، مفرقی، برنزی و نمونه‌های از طلا و نقره اهمیت ویژه‌ای دارند. از نظر مادی نشان دهنده آشنایی با فنون فلزکاری و دسترسی به مواد خام با شبکه‌های مبادلات
گسترده ترن. از نظر فرهنگی فلز معمولا کالای ارزشمند و گاه آیینی محسوب می شود. وجود اشیاء فلزی می توانند نشانگر تمایز اجتماعی، شکل‌گیری نوعی سلسله مراتب باشد، به ویژه اگر این اشیا در زمینه‌های خاص مانند تدفین یا فضاهای ویژه یافت شده باشند. سلاح‌ها و ابزارهای فلزی را می توان نماد قدرت، نقش‌های جنگجویانه و یا اقتدار اجتماعی دانست که بیانگر ساختار پیچیده‌تر جامعه در دوره بعدی است. در کنار سفال و فلز، ابزارهای سنگی نیز در تورنگ تپه یافت شده که این ابزارها نشان دهنده تداوم سنت‌های کهن در کنار فناوری‌های جدید هستند. از منظر فرهنگی همزیستی ابزارهای سنگی و فلزی بیانگر گذار تدریجی فرهنگی است، نه یک تغییر ناگهانه. چنین وضعیتی نشان می‌دهد که جامعه تورنگ تپه ضمن پذیرش نوآوری‌ها به سنت‌های پیشین خود نیز پایبند بوده است. شباهت میان برخی سفال‌ها و اشیاء تورنگ تپه با یافته‌های محوطه‌های چون تپه حصار دامغان، تپه یحیی و محوطه‌های آسیای میانه بیانگر ارتباطات فرهنگی و تبادل اندیشه است. این شباهت‌ها نشان می‌دهد که یافته‌های مادی تورنگ تپه را باید در چارچوب یک شبکه گسترده فرهنگی تحلیل. از این منظر تورنگ تپه نه یک محوطه منزوی بلکه بخشی از جریان‌های فرهنگی فعال در شمال و شمال شرق فلات ایران بوده است. همزمان با یافته‌های مادی و جنبه‌های فرهنگی تورنگ تپه نشان می‌دهد که این محوطه نماینگر جامعه پویا با اقتصادی کشاورزی، تولید صنایع دستی، باورهای آیینی و روابط اجتماعی در حال تحول است. سفال‌ها، پیکره‌های گلی، اشیاء فلزی و ابزارهای سنگی هر یک بخشی از نظام فرهنگی پیچیده‌ای را بازتاب می‌دهند که ریشه در هزاران سال پیش از شکل‌گیری دولت‌های تاریخی ایران دارد. تورنگ تپه از این دیدگاه شاهدی روشن بر عمق و تداوم فرهنگ انسانی در شمال فلات ایران پیش از تاریخ محدود است. اما در مورد جمعیت این منطقه، بر اساس تحلیل‌های باستانشناسی و مطالعات استقرارهای مسکونی، جمعیت تورنگ تپه در اوج سکونت خودش به طور تقریبی بین 400 تا 800 نفر تخمین زده می شود. این برآورد بر پایه عواملی مانند مساحت کل محوطه، تراکم واحدهای مسکونی و تعداد خانه‌ها، مساحت متوسط هر واحد مسکونی و ظرفیت نگهداری افراد صورت گرفته. جمعیت نسبتاً محدود تورنگ تپه با ساختار خوشه‌ای خانه‌ها و اقتصاد خانوادگی خودکفا همخوانی دارد و نشان می‌دهد که این محوطه هنوز به مرحله شهرنشینی یا شکل‌گیری مراکز پرجمعیتی نرسیده باشد. دوستان عزیز، برنامه‌های ما که با هدف آشنایی فارسی زبانان با تاریخ و میراث فرهنگی سرزمین کهن ایران تهیه شده به صورت رایگان در اختیار شما قرار گرفته و در آینده نیز چنین خواهد بود. با هدف گسترش فعالیت‌های آموزشی و فرهنگی خود، بنیاد غیرانتفاعی مطالعات باستانشناسی ایران را به ثبت رسانیده و قصد تهیه برنامه‌های مفصل‌تری را داریم. برای ادامه راهی که در پیش است و به منظور محتوای بیشتر، مسلماً کمک‌های مالی شما بسیار تاثیرگذار خواهد بود. اگر به این کار تمایل دارید، لطفاً لینک کمک مالی در متن توضیحات این ویدیو را کلیک کنید. از همکاری شما صمیمانه تشکر میکنم. اما در مورد سیستم آبیاری تورنگ تپه باید خدمتتون عرض کنم که سیستم تامین آب شرب و آبیاری در تورنگ تپه نشان میدهد که این محوطه از الگوهای ساده محلی و متناسب با اقلیم مرطوب دشت و گرگان بهره می‌برده و فاقد سامانه‌های مهندسی شده پیچیده بودند. تورنگ تپه در منطقه با بارندگی نسبتاً بالا، رودخانه‌های دائمی و فصلی و سطح آب زیرزمینی کم عمق قرار داشت. به همین دلیل ساکنان آن نیازی به فناوری‌های پیچیده مانند کانالکشی‌های سنگین نداشتند. آب شرب عمدتاً از چاه‌های کم عمق گلی که در پیرامون سکونتگاه یا در نزدیکی واحدهای مسکونی حفر می‌کردند تامین می‌گردید. این آب سپس با کوده‌ها به داخل خانه‌ها منتقل و در ظروف سفالی بزرگ یا حوضچه‌های
اندوده شده با گل ذخیره می‌شدند. این شیوه نشان دهنده مدیریت غیر متمرکز و خانوادگی آب شرب است. کشاورزی در تورنگ تپه عمدتاً دین و وابستگی به بارندگی بوده. شواهد باستانشناسی مانند بقایای دانه‌های غلات و ابزارهای کشاورزی نشان می‌دهد که در صورت نیاز از هدایت ساده و موقتی آب‌های سطحی یا سیلابی به زمین‌ها استفاده می‌شده. این هدایت به وسیله شعارهای کم عمق خاکی انجام می‌شده که به دلیل موقتی بودن اثری مستقیم از آنها باقی نموده. به طور کلی سیستم آبرسانی تورنگ تپه مبتنی بر سازگاری با محیط طبیعی، جمعیت محدود و ساختار روستایی جامعه بودند. نبود شواهد از شبکه‌های دائمی آبیاری یا مدیریت مرکزی آب نشان می‌دهد که این محوطه هنوز به مرحله شهرنشینی پیچیده نرسیده و الگوی تامین آب آن بازتاب جامعه محلی ساده و پیشبرزی در شمال فلات ایران بوده است. اما در مورد اقتصاد، معیشت، کشاورزی و دامداری تورنگ تپه باید خدمتتون عرض کنم که اقتصاد تورنگ تپه در اساس و اساس کشاورزی، دامداری، صنایع دستی، خانوادگی و مبادله محدود منطقه استوار بوده. این الگو متناسب با اقلیم نسبتا مرطوب شمال ایران و مرحله فرهنگی پیش از شکل‌گیری شهرها و دولت‌های متمرکز است. شواهد گیاه باستانشناسی و ابزارهای مکشوفه نشان می‌دهد که کشاورزی مهمترین پایه اقتصادی تورنگ تپه بوده است. بقایای دانه‌های گندم و جو که در محوطه‌های همدوره دشت گرگان نیز گزارش شدند نشان می‌دهد که ساکنان به کشت غلات اشتغال داشتند. این کشاورزی عمدتاً دین و وابسته به بارندگی بوده و در صورت نیاز با هدایت ساده آب‌های سطحی تقویت می‌شد. از نظر اقتصادی این نوع کشاورزی نشان دهنده تولید در مقیاس خود مصرفی با مازاد محدود است، یعنی تولید عمدتاً برای تأمین نیازهای خانوادگی بوده و تنها بخشی از محصولات میتوانست در مبادلات محلی به کار رود. دامداری دومین رکن مهم معیشت تورنگ تپه به شمار می‌رود. شواهد استخوان‌های جانوری نشان می‌دهد که گوسفند و بز نقش اصلی را در دامداری داشتند و احتمالاً گاو نیز در مقیاس محدود نگهداری می‌شده است. دام‌ها علاوه بر تامین گوشت، منبع شیر، پشم، پوست بودند و نقش مهمی در پایداری اقتصادی خانوارها ایفا می‌کردند. همچنین موقعیت تورنگ تپه در نزدیکی جنگل‌ها، رودخانه‌ها و مراتع دشت گرگان امکان شکار محدود، ماهیگیری و گردآوری منابع طبیعی مثل چوب، گیاهان خوراکی و دارویی را فراهم می‌کرده است. این فعالیت‌ها گرچه مکمل بودند اما در شرایط بحرانی خشکسالی با کاهش محصول نقش حیاتی داشتند. سفالگری یکی از مهمترین فعالیت‌های اقتصادی غیر کشاورزی در تورنگ تپه بوده که تنوع سفال‌ها از نظر فرم و کیفیت نشان می‌دهد که تولید سفال ابتدا در سطح خانگی انجام می‌شده و در دوره‌های بعدی نوعی تخصص نسبی در این حوزه شکل گرفته است. از دیدگاه اقتصادی، سفالگری نه تنها نیازهای روزمره جامعه را تامین می‌کرده بلکه امکان مبادله سفال با دیگر محوطه‌های منطقه را نیز فراهم می‌ساخت. علاوه بر سفال، شواهدی از ساخت ابزارهای سنگی استخوانی در دوره‌های بعدی اشیاء فلزی دیده می‌شود که نشان دهنده اقتصاد چند جانبه و انعطاف‌پذیر است. یافته‌های مادی به ویژه برخی سفال‌ها و اشیاء فلزی که از نظر سبک با ماده اولیه بومی منطقه نیستند نشان می‌دهد که تورنگ تپه در شبکه از مبادلات منطقه‌ای قرار داشته. این مبادلات احتمالاً در مقیاس محدود و غیر متمرکز بوده و شامل داد و ستد محصولات کشاورزی، دام، سفال یا مواد خام با محوطه‌های اطراف دشت گرگان و شمال شرق ایران می‌شد. وجود چنین ارتباطاتی بیانگر آن است که اقتصاد تورنگ تپه بسته و منزوی نبود، اما هنوز به مرحله اقتصاد تجاری گسترده یا کنترل شده توسط نهادهای سیاسی نرسیده بود است. در مجموع شواهد نشان می‌دهد که اقتصاد تورنگ تپه خانواده محور غیر متمرکز بوده. هر واحد خانوادگی نقش مستقلی در تولید غذا، نگهداری دام و تولید صنایع دستی داشته و نشانه از انبارهای بزرگ عمومی، نظام مالیاتی یا مدیریت مرکزی اقتصادی دیده نمی‌شود. این ساختار با معماری ساده و الگوی استقرار هوشی محوطه کاملا همخوانی دارد. اما در مورد مسیرهای تجاری و ارتباطات این
محوطه با محوطه‌های دیگر داخل و خارج چگونه بودند. در مورد مسیرهای تجاری و ارتباطات مبادلاتی تورنگ تپه با مناطق داخل ایران و خارج از آن باید تاکید کرد که شواهد وجود بیشتر غیر مستقیم مبتنی بر تحلیل مواد فرهنگی، موقعیت جغرافیایی و مقایسه منطقی است، نه کشف مستقیم راه‌های سنگفر شده یا اسناد مکتوب. با این حال بر اساس منابع معتبر باستانشناسی میتوان الگوی نسبتاً دقیقی از شبکه‌های تجاری تورنگ تپه ترسیم کرد. تورنگ تپه که در دشت گردان در حاشیه جنوبی دریای خزر و در محدوده تاریخی هیرکانیا قرار دارد، این منطقه از دیرباز گذرگاه طبیعی میان آسیای میانه، شمال فلات ایران و مناطق مرکزی و غربی ایران بوده است. وجود دشت‌های حاصلخیز، رودخانه‌ها و مسیرهای طبیعی عبور تورنگ تپه را به یک نقطه مناسب برای توقف، مبادله و انتقال کالا تبدیل کرده است. یکی از مهمترین مسیرهای مبادلاتی تورنگ تپه مسیر شرق جنوب شرقی به سوی دامغان و دشت کویر بوده است. شباهت‌های آشکاری میان سفالهای تورنگ تپه و تپه حصار دامغان نشان می‌دهد که میان این دو منطقه ارتباط منظم وجود داشته. این مسیر احتمالاً از طریق گذرگاه‌های طبیعی البرز شرقی و حاشیه کویر شکل می‌گرفته و امکان انتقال کالاهای مانند سفال، محصولات دامی، مواد خام مانند سنگ و فلزات را فراهم می‌کرد. تورنگ تپه از طریق دشت گرگان با دیگر سکونتگاه‌های حاشیه جنوبی دریای خزر در ارتباط بود. این ارتباطات بیشتر جنبه محلی و منطقه‌ای داشته و شامل مبادله محصولات کشاورزی، دام و فرآورده‌های جنگلی مثل چوب و پوست و عسل می‌شده. این مسیرها به شکل راه‌های خاکی و طبیعی بوده و نقش مکمل در اقتصاد تورنگ تپه داشتند. شواهد فرهنگی نشان می‌دهد که تورنگ تپه بخشی از شبکه ارتباطی میان شمال ایران و جنوب آسیای میانه، مناطق ترکمنستان امروزی بوده است. شباهت برخی سفالها و اشیای مفرغی تورنگ تپه با محوطه‌های اصل مفرغ آسیای میانه مانند فرهنگ‌های حوزه مرغاب و آمودریا بیانگر وجود مسیرهای مبادلاتی در امتداد دشت‌های شمالی و گذرگاه‌های طبیعی است. این مسیرها احتمالاً کالاهای مانند فلزات و مصنوعات فلزی، دام و فرآورده‌های دامی، برخی سنگ‌های خاص یا مواد خام را جابجا می‌کرد. اگرچه شواهد مستقیم اندک است، اما برخی ویژگی‌های اشیاء فلزی و الگوهای فرهنگی تورنگ تپه نشان می‌دهد که این محوطه به طور غیر مستقیم در شبکه گسترده‌تر قرار داشته که قفقاز جنوبی و حتی آناتولی شرقی را نیز در بر می‌گرفت. این ارتباطات احتمالاً از طریق زنجیره‌ای از مبادلات محلی و منطقه‌ای انجام می‌شده و نه تجارت مستقیم بلند برد. بر اساس منابع موجود، تجارت در تورنگ تپه غیر مستقیم، غیر متمرکز و بدون کنترل داخل دولتی، مبتنی بر مبادله کالا به کالا در مقیاس محلی و منطقه‌ای با پیوندهای فرامنطقه‌ای محدود بوده است. هیچ شواهدی از انبارهای بزرگ تجاری، مراکز توزیع یا نظام اداری دیده نمی‌شود. این هم با ساختار روستایی و پیش‌شهری جامعه تورنگ تپه همخوانی دارد. بر منابع باستانشناسی تورنگ تپه در نقاط چند مسیر طبیعی قرار داشته که آن را به دشت گرگان و سواحل خزر، شمال شرق و مرکز فلات ایران و به صورت غیر مستقیم با آسیای میانه و قفقاز متصل می‌کردند. این مسیرها امکان مبادله محصولات کشاورزی، دامی، سفال و مواد خام را فراهم می‌ساختند و تورنگ تپه را به یکی از حلقه‌های مهم شبکه مبادلاتی پیش از تاریخی شمال فلات ایران تبدیل می‌کردند. شبکه‌ای که پیش درآمد شکلی راه‌های تجاری بزرگتر در دوره‌های تاریخی بعد. اما در مورد معماری در واقع تورنگ تپه باید خدمتتون عرض کنم. تورنگ تپه از منظر معماری و سازمان فضایی یکی از محوطه‌های بسیار مهم شمال فلات ایران است، زیرا توالی معماریان از روستاهای اولیه پیش از تاریخی تا استقرارهای پیچیده‌تر عصر مفرغ را نشان می‌دهد. معماری محوطه پیش از آن که شهری به معنای کلاسیک باشد، نمایانگر گذر تدریجی از سکونت روستایی به سازمان یافتگی فضایی پیش شهری است.
یافته‌های معماری تورنگ تپه عمدتاً شامل دیوارهای خشت خام، بقایای اندود گلی کف‌ها، آثار پایه‌های دیواری و فضاهای محصور است. خشت‌ها معمولاً مستطیلی و با ترکیب گل، کاه و شن ساخته شدند. این نوع معماری پاسخ مستقیم به شرایط اقلیمی دشت گرگان است و نشان می‌دهد که ساکنان تورنگ تپه به خوبی با محیط طبیعی خود سازگار شده بودند. از نظر فرهنگی، استفاده گسترده‌تر از خشت خام بیانگر معماری بومی غیر نمایشی و کارکرد بهتر است. معماری که نه برای شکوه سیاسی بلکه برای زیست روزمره و جراحی و روزمره و جمعی طراحی شده بود. کاوش‌ها نشان می‌دهد که واحدهای مسکونی تورنگ تپه عمدتاً چارگوش یا مستطیلی شامل یک یا چند اتاق متصل با ورودی‌های ساده و بدون تزئین بودند. این پلان‌ها نشان دهنده ساختار خانواده محور جامعه است. هر واحد مسکونی احتمالاً محل زندگی یک خانواده گسترده بوده و فضاهای داخلی به فعالیت‌های چون خواب، پخت و پز، نگهداری ابزار و ذخیره مواد غذایی اختصاص داشتند. در برخی لایه‌ها فضاهای کوچکی در کنار اتاق‌ها شناسایی شده که به عنوان انبار یا فضای کار تفسیر می‌شود. این موضوع از تفکیک عملکردی فضاها و نوعی نظم فضایی درون واحد حکایت. تورنگ تپه واقع خیابان‌های منظم یا میدان‌های عمومی به سبک شهرهای تاریخی است، اما شواهد نشان می‌دهد که آنها به صورت گوشه‌ای ساخته شدند. فضاهای باز میان واحدها وجود داشته، مسیرهای رفت و آمد به شکل طبیعی و غیر رسمی شکل گرفتند. این الگو را میتوان روستای متراکم پیشبرازی نامید. در چنین الگویی روابط اجتماعی نزدیک، همکاری خانوادگی و مشارکت جمعی اهمیت بالایی دارد. در نبود ساختارهای کاملا رسمی نشان میدهد که هنوز نهاد قدرت متمرکز شهری شکل نگرفته. در برخی لایه‌ها فضاهای شناسایی شدند که از نظر ابعاد آثار با فعالیت واحدهای مسکونی تفاوت دارند. احتمالاً این محل تولید سفال، آماده سازی غذا یا فعالیت‌های آیینی ساده بودند. تحلیل فرهنگی وجود چنین فضاهایی نشان دهنده تقسیم نسبی فضاهای خصوصی و جمعی است، گامی مهم در مسیر شکل‌گیری سازمان فضایی پیچیده‌تر که بعدها در شهرهای عصر مفرق به اوج خود می‌رسد دیده می‌شود. در لایه‌های متأخرتر تورنگ تپه دیوارها ضخیم‌تر می‌شوند، پلان‌ها منظم‌تر می‌شوند، فضاها عملکرد مشخص‌تری دارند. این تحولات همزمان با ظهور اشیاء فلزی و سفال‌های پیشرفته است. این همزمانی نشان می‌دهد که تحول معماری بازتاب مستقیم تحول اجتماعی است، یعنی با افزایش جمعیت، تخصصی شدن تولید و گسترش ارتباطات، نیاز و نظم فضایی بیشتر احساس شده است. تورنگ تپه را نمیتوان شهر به معنای کلاسیک دانست، اما بدون تردید یکی از پیش‌زمینه‌های شهرنشینی در شمال ایران است. الگوی معماری آن در کنار محوطه‌های چون تپه حصار دامغان، تپه یحیی، محوطه‌های دشت گرگان نشان دهنده مرحله میانی میان روستاهای نوسنگی و شهرهای عصر مفرق است. اما در مورد نحوه در واقع تدفین در تورنگ تپه خدمتتون عرض کنم. مهمترین نکته در مورد تدفین در تورنگ تپه این است که گورستان مستقل و سازمان یافته خارج از محوطه مسکونی شناسایی نشد. شواهد نشان می‌دهد که مردگان عمدتاً در داخل محوطه سکونت یا در حاشیه واحدهای مسکونی و گاه زیر کف خانه‌ها یا فضاهای وابسته به سکونت دفن شدند. این الگو در بسیاری از محوطه‌های پیش از تاریخ ایران مانند تپه حصار دامغان نیز دیده می‌شود و نشان دهنده پیوند نمادین مردگان با فضای زندگی زندگان است. تدفین‌ها در تورنگ تپه عمدتاً به دو صورت: تدفین ساده در گودال خاکی و تدفین بدون سازه معماری پیچیده مانند اتاق سنگی با تابوت انجام شده. گودال‌ها مستقیما در خاک حفر می‌شدند و جسد در آن قرار می‌گرفتند. در اغلب موارد اسکلت‌ها به صورت خمیده یا جمع شده چون با معمولا به پهلو دفن شدند. این حالت تدفین
یکی از رایج‌ترین شیوه‌ها در دوره‌های نوسنگی، مستنگی و آغاز عصر مفرق در ایران است. حالت چنباتمه‌ای اغلب به عنوان نمادی از بازگشت به زهدان زمین یا چرخه تولید و مرگ تفسیر می‌شود و بیانگر نگرش آیینی به مرگ و زندگی پس از آن است. گزارش‌ها نشان می‌دهد که جهتگیری اجساد یکسان و کاملا استاندارد نبوده. این موضوع حاکیان است. هنوز قواعد سختگیرانه آیینی یا مذهبی برای تدفین شکل نگرفته بود و هر خانواده یا هر گروه کوچک بر اساس سنت‌های محلی خود عمل می‌کردند. در برخی گروه‌ها اشیاء تدفینی ساده همراه مرده قرار داده شده است، از جمله ظروف سفالی کوچک، ابزارهای ساده سنگی و استخوانی، گاه اشیاء تزئینی محدود. اما این اشیا اندک هستند و فاقد تجمل و از نظر کمی و کیفی تفاوت فاحشی میان گروه‌ها دیده نمی‌شود. این امر نشان می‌دهد که جامعه تورنگ تپه دارای برابری نسبی اجتماعی بوده و هنوز شکاف طبقاتی جدید یا نخبگان ممتاز با گروه‌های پرزرق و برق شکل نگرفتند. هرچند گزارش‌ها محدود است، اما شواهدی از تدفین کودکان در داخل یا نزدیکی فضاهای مسکونی وجود دارد. این الگو نیز در بسیاری از جوامع پیش از تاریخی دیده می‌شود و احتمالاً بیانگر باور به حمایت نیکان و تداوم حضور کودکان در فضای خانه بوده است. در لایه‌های متأخرتر تورنگ تپه دوره‌های تاریخی الگوهای تدفین تغییر می‌کند و به تدریج شاهد جدایی بیشتر فضای مردگان از فضای زندگی و شکل تبعید منظم‌تر تدفین هستیم. اما این تحولات مربوط به دوره‌های بسیار متأخرتر از دوره اصلی شکوفایی پیش از تالیف تورنگ تپه به شمار می‌رود. اگر بر اساس آنچه تا به حال گفتیم بخواهیم که ویژگی‌های منحصر به فرد تورنگ تپه رو خلاصه بکنیم، باید بگیم که تورنگ تپه یکی از برجسته‌ترین محوطه‌های پیش از تاریخ شمال فلات ایران است که به دلیل موقعیت جغرافیایی استراتژیک خود نقش کلیدی در شبکه‌های مبادلات منطقه‌ای و توسعه فرهنگ‌های پیشبرانزی ایفا کرده. این محوطه در حاشیه جنوبی دریای خزر و در مسیر طبیعی ارتباط میان آسیای میانه، شمال فلات ایران و مناطق مرکزی فلات قرار داشته و این منظر محل تلاقی اقتصادی و فرهنگی بوده. واحدهای مسکونی تورنگ تپه به شکل چهارگوش یا مستطیلی، خشتچین و خوشه‌ای ساخته شدند و شامل فضاهای متعدد برای زندگی، ذخیره و فعالیت‌های کارگاهی هستند. این الگوی استقرار نشان می‌دهد که جامعه خانواده محور سازمان یافته در سطح کوچک و پیش‌شهری در تورنگ تپه شکل گرفته بود. با وجود فضاهای کارگاهی و انباری کوچک به همراه استقرار گوشه‌ای خانه‌ها بیانگر تقسیم کار و همکاری اجتماعی در سطح خانواده و گروه‌های کوچک است. اقتصاد تورنگ تپه بر پایه کشاورزی، دیم، دامداری، صنایع دستی و بهره برداری از منابع طبیعی بوده. شواهد گیاه‌شناسی نشان می‌دهد که کشت گندم و جو عمدتاً برای خود مصرف بوده و مازاد آن برای مبادله محدود با محوطه‌های اطراف به کار می‌رفته. دامداری شامل گوسفند، بز و گاو بوده و تولید محصولات جانبی مانند شیر، پشم و پوست همراه با شکار محدود و جمع‌آوری گیاهان طبیعی اقتصاد چندپایه و پایدار شکل میده. تورنگ تپه در مسیر های طبیعی ارتباطی میان دشت گرگان، تپه حصار دامغان، آسیای میانه قرار داشته و بخشی از شبکه مبادلات منطقه‌ای بوده. یافته‌های مادی از این شبکه پشتیبانی می‌کنند. برای مثال برخی سفال‌ها و اشیاء فلزی که از نظر مواد یا سبک با محوطه‌های اطراف متفاوتند، نشان دهنده مبادلات گسترده و ارتباط با فرهنگ‌های دورتر هستند. یکی از شاخص‌ترین یافته‌ها گنجینه گنج استرآباد است که شامل ابزارهای فلزی، اشیاء تزئینی و سکه‌های نخستین بیش از تاریخ بوده و نشان دهنده توانایی تولید فلز و ارزش‌گذاری اشیاء فلزی در تورنگ تپه است. علاوه بر آن، سفال‌های متنوع با فرم‌های کاربردی تزئینی، ابزارهای سنگی، استخوانی و مصنوعات فلزی اولیه در محوطه یافت شدند که نشان دهنده مرحله گذار فرهنگی از نوسنگی و عصر مفرق است و تورنگ تپه را از نظر مواد فرهنگی و هنری نسبت به دیگر محوطه ها ممتاز می‌کنند. مردگان در تورنگ تپه غالبا در
داخل یه حاشیه سکونتگاه به صورت خمیده دفن می‌شدند و گاه اشیاء تدفینی محدود همراه آنان قرار می‌گرفت. این الگو نشان می‌دهد که باورهای آیینی و پیوندهای نمادین مردگان با زندگی خانوادگی و جامعه‌ای برابر و محلی تاکید داشتند. اما در مورد کتابشناسی تورنگ تپه اشاره کنم. اولا منابع فارسی در مورد تورنگ تپه بسیار کمه. منابع غربی هم بیشتر به زبان فرانسه هستند. یک مقاله در مجله مرکز اطلاعات علمی جهاد دانشگاهی چاپ شده به عنوان تورنگ تپه محوطه باستانی با آثاری از اواخر 1006 پیش از میلاد تا دوره ایلخانی. مقاله تورنگ تپه در دانشنامه جهان اسلام نویسنده سید علی موسوی هست. یک مقاله در مجله علمی اثر هستش که بررسی مطالعه تطبیقی پیکرک‌های مادین زنان عصر مفرق در شرق ایرانه که روی در واقع شهر سوخته و تپه حصار و تورنگ تپه کار کرده. یک مقاله در مجله اثر ارزیابی شواهد منسوب به آتشکده و آتش‌دان‌های ساسانی خطه شمال ایران که روی تورنگ تپه هم کار کرده. فیلمی هست در واقع و مقاله‌ای به نام مرثیه برای تورنگ تپه کار آقای کاظم طلیعیه. در کتاب ایران پیش از تاریخ زندیات دکتر صادق ملکزاده شهمیدزاده هم در مورد تورنگ تپه مطالبی هست. آقای فردریک ولسون که گفتیم که در اونجا کار کرده کتابی داره به نام اکسکاویشن آف تورنگ تپه نیر استرآباد. آقای دشه ژان دشه مقالاتی به زبان فرانسوی داره در مورد تورنگ تپه 1975-1976. کلوزه که اشاره کردیم که کسانی بودن که بعدا در مورد تورنگ تپه کار کردن. 2 مقاله داره. 2 بود که کسی بود که در واقع اون حفاری‌های گنج استرآباد انجام داد. مقالهش در 1844 چاپ شد. بعد مقالات دیگری هستش که در مورد تورنگ تپه در عصر برنز هستش. مقاله باز از دشا کلوزه و دشا هستش در مورد گنج استرآباد. یک در واقع مقاله هستش به نام تورنگ تپه و ارزیابی مجدد تورنگ تپه هستش در کتاب آقای فاضلی نشلی و یک همکار ایتالیاییشون به نام در واقع سکونتگاه‌های عصر برنز تا دوره هخامنشی که این کتاب به فارسی هم ترجمه شده در رابطه با تورنگ تپه مطالبی رو داره. موزه پن در پنسیلوانیا که روی تورنگ تپه کار کردن اشاره کردیم هم به وبسایتش اطلاعات بسیار خوبی در مورد این مجموعه‌ای که از تورنگ تپه به دست آمده داره. به هر حال از توجهتون خیلی ممنون. به امید دیدارتون در جلسه بعدی که در مورد تپه سنگ چخماق بستان با خدمت 9000 ساله در خدمتتون خواهم. متشکرم از توجه شما.